اینم عکسشه، عین باباشه. ماشاءالله، قدمش مبارک باشه، خدا حفظش کنه. ممنونم. گفتی بچه کدوم برادرته؟ بچه عبدالرسول، این برادرم. جدی؟ منم یه پسرمو دارم که اسمش عبدالرسوله. این یکی کیه؟ چقدر شبیه توه. اینم یه برادر دیگه‌مه، عبدالنبی. خدا خانواده‌تو برات نگه داره. کافرا، دیگه برگشتین به دوره بتپرستی؟ جهاد با شما واجبه. چی؟ مگه ما چیکار کردیم؟ همه ما عبد خداییم. شما که اسم بچه هاتون رو عبد غیر خدا میذارین کافر و مشرکین. چه؟ کافرا، آخه کافر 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 کافر. بس دیگه. چرا انقدر میگی کافر؟ وقتی شما اسم بچه هاتون رو میذارین عبدالرسول و عبدالنبی، یعنی رسول و خدا میدونید. این کفر نیست. این حرفا چیه که میزنی؟ عبد که فقط به معنی بندگی الهی نیست. خود قرآن یه جاهایی گفته عبادکم، یعنی بنده های شما. پس یعنی ماها خداییم؟ معلومه که نه. این عبد یعنی کسی که تحت فرمان آدم باشه. اصلا تو لغت عبد به معنی مطیع یا خادم هم اومده. پس وقتی مثلا ما اسم بچه‌مون رو میذاریم عبدالرسول، یعنی مطیع و خادم پیامبر، نه بنده ایشون. این کار شما بازگشت به دوره جاهلیته. کی گفته؟ اینا زمان خود پیامبرم رواج داشته. خود حضرت علی گفتن من بنده ای از بندگان پیامبرم. تو توحید ایشون که هیچ کس شکی نداره. خود پیامبر زمانی که داشتن اسامی جاهلی رو عوض میکردن، بعضی اسما رو عوض نکردن، مثل عبد عمرو، عبدالمطلب، عبد یزید، عبد هلال. اگه این اسما جاهلانه و شرک‌آلود بود، پیامبر خدا باهاشون مخالفت میکرد. یعنی شما حرفای محمد ابن عبدالوهاب و زیر سوال میبرین؟ ها؟ کی؟ محمد ابن عبدالوهاب کی هست؟ فوتبالیسته؟ آها، همون ابوبکر البغدادیه.